بیا حاله. تا کی پشت در قایم میشی و عاشق تو دید میزنی؟ شهناز، از خدا بترس. بازی دیگه تمومه حاله. سنمو یالا با من بیا. یالا نمیام فیلم کنی. سنمو مامان چی کار داری میکنی؟ دست حاله رو ول کنین. من همچین تهمتی رو قبول ندارم. من به حاله اعتماد دارم. نمیتونه بهم خیانت کنه. تهمت؟ تهمت نیست پسرم. تو برای بدکاره بودن این ازم مدرک میخواستی نه؟ اون روز مدرک نداشتم، اما ببین خدا چقدر منصف هستش که اون مدرک رو با پای خودش توی خونم آورده.